می خاکسار آخی یا لباس جایدان در تنش میگه در راه میرفت گردنکش کج که پیشش یک کوچو میگذشت با یک غرور و تکبر گفت گوش که تو دعوا میکنی من بنده خدام اینا خدا مرا داده اینا را داده خدا میگم من خوبم یا تو که اینا راست شلوه که من بهترم یا تو گفت من به یا تو هون ژنده پوش پیر گفت ای بیخبر تنزن خموش گرچه ما را خود ستودن راه نیست کام که او خود را ستود آگاه نیست دیگه شیخ هم غضبش کرد مرد خدا یک غیرت داره آخی اما غیرت بجوش اومد دوگه بخبر اگر چنده که همین تعریفی خود کردن پنبه خویدن ای پخت خویدن ای در رسم و رسوم ما خود تعریف کنی نیست لیک چون شد واجبم چون من یکی بهزی چون تو 100,000 بشکی لیکن جواب تو در گردن واجب شد او با یقین بفهم که من اهمیش 100,000 طوری به عقل مرتبه بلوتر بلندتر زان که جان از سیریدی نشناخته است نفسی سگ از تو خره برساخته است و برای تو نمیدونی اخی زندگی را نمیدونی همون نفسی پلیت را خرد کرده نفسی که سگی تو را خرد کرده است وانگهی بر تو نشسته ای امیر تو به زیر باری او گشتی اسیر هرچی فرماید تو را ای هیچ کس خواه و ناخواه آن کنی تنها و بس تو چی اخی هم یک نفسی سگ تو را خرد کرده هرچی بفرما گفتش اجرو کردستی لیک چون من سیریدین بشناختم نفسی سگ را هم خریخت ساختم همون من همون نفسی پلیدم و نفسی سگ خر کردگیم چون خرم شد نفس بینش هستم برو نفسی سگ بر توست من هستم برو همون نفس ترا سواری دارم من نفسم چون خری من بر تو میگردد سوار چون من بهتر زی چون تو 100,000 او وقت خری من ترا سوارید میگرد تو چی تعریف کردستی ماشاءالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته رجل آتاه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل و آناء النهار اول مردی که خدای تعالی براش قرآن داده است مردی که خدای تعالی براش علم داده است شبانه روزی قرآن تلاوت میکنه شبانه روزی مردم از احکام شریعت آگاه میکنه دویم رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل و آناء النهار مردی که خدای تعالی مالش داده است ثروتش داده است و همون مال و ثروتش شبانه روزی در راه خدا صرف میکنه ببینید حضرت میگه اگر هوس میخره فقط هوس یعنی دو طایفه را بخره دیگه باقی مونده همش دیکتو هم نخصد که روی حوض خورده ندارم سبحان الله بگوی اشاره قاریم و خدا نگهبانش باشه و خداوند همیشه حفظش کنه قاری محمد ایوب آخی الحمدلله رب العالمین یک شخصیتی که یک عمر مدید خدمت کرده است شاگردات ترجمه کرده است این محفل قاریا هم در اینجا در همین شب و روز به خدا قسم به وقتی که من حلقه درسی هم رو میبینم دلم گم میزنه عجب یک خدمت ارزنده برای ما و شما کرده است و به قدر چیز وقتی میرسه که ای دست برو زمان شوه که دیگه قاری حافظ قرآن نیابه که در ماه شریف رمضان ختم قرآن بگذرونه بعد به قدری قاری میرسه که های دریغ برای چی وقتش در فکر نکردیم حضرت صلی الله علیه وسلم تأکید میکرد اجلال الله اکرام ذی شیبة المسلم و حامل القرآن احترام کردن ریش سفید مسلمان و احترام کردن حافظ قرآن بزرگ داشتن پروردگار کسی ریش سفید مسلمان احترام میکنه کسی حافظ قرآن احترام میکنه خدا را احترام کرده است الله اکبر اوخی از این شرف بزرگتر میشود و علمی که مردم دعوت میکنه از برای خدا اگر هم علما نباشن حلال و حرام در پیش مردم نگن چنان بدعت جامعه را فرا میگیره که یه حساب کار گم بشه گر نبودی علم عالم
پیشرو پیشبر عظمتی مادر نمیکردی حضرت. اگر علم علم نمیشید مردم نصیحت نمیکردن علما خدا نگه بداره زمان میشید که دیگه فرزند به مادر خودش میرسد زمان میشود که دیگه پدر دختر خودش تجاوز میکنه. همه علما هستند که حقیقت برامون بیان میکنن. جایی که سیر ترو نان جوین خش نموید جایی که بیچاره علما زیاد هستند میگیم نمیگیم نصیحت میکنن به قدرشون نمیرسید. سیرم نون دیگه نمیکنه که در چشمش چی نمیتونه با قدر عالی وقتی میرسی که دیگه عالی نیفتی یا کسی نباشه که نصیحت کنه. در یکی از دهه ها در یک جنازه اشتراک کردیم در تاجیکستان خدمت. در مسجد میریم شماره نمازخانه انگوش شمار همین یک مسجد پری افتوه و کروشکه و ستیل با حیرون شدیم چی نباشه. یعنی عادت مردم همین بود است که همین مرده را به چیزی که میشوشتیان او دیگه استفادهش حرام میشیده او را میبوده در هم مسجد میپرتیان از برای خدا 15-20 نمازخوان دارن 100 تا افتوای تورات کنی با خدا قسم دروغ نمیگم آوا گرفتیان آوردیان موندیان با همین هوای نمتری هوای زمستون کم کم برف اومده است آوا گرفتیان موندیان در تای همون دک سه کرم موندیان زمین ترای این کرم او میکشه کو کلوخ همون یک تا شکست یا پراژید نیم بی او ویده گریخت و آوا شد بیاره یک کرمی دیگه بیاره در حولی همون رحمتی شاید همون 15-20 تا سیمین بلوک های یک خونه آماده که نمیاره سیمین بلوک در تای دیگ مونه ممکن است ممکن است اکی را معن کرده ایرا بی ممکن است باید در تای دیگ کرم باشه در خونه همون رحمتی ترمکس هست های پری اوی تایور هست های بگیره بشو نه ممکن است او را باید همون تپکلو قطعه گرم میکرده اینا اوخیا بوده مینا باشه نصیحت کنه از برای خدای مردم به حد دیگه جوهیل میشن که حسابی کار کو میشن. در همون هوای تری وزبین یک کس برماده است تور داده دستش یا درختی بیت بد نمیدونم چی بد نوده زده است چیکار میکنه گفتن توبود میکنه توبود درست میکنه ای شما توبود نداره خدا میزیده باید توبودش تیار باشه مردشوش تیار باشه در همین طریق هوا درخت و درخت او یاتش ایزو کشیده است اشکر کنه یگو ای سبوکای برای اون میکنه توبوتو وزبین میشود توبوتی کلو بگی اون میکنن پیشکی درست میکنن کو موی سودارم خیلی ملو مردم بیچاره طریق پورا ایجو میفهمم عقل من نگرفته است که وقتی در اون برف و بارون ای کجا چوی قاقای که سبوک باشه او خونه سوخته او کنده بوری وزبینه انا با حکمت چه مفهمیدیم و خیال کردن که ما کفای مرده نمیریم قبرستون میریم جورا مرده را بروی توبود میفرورن یا تشتوارا میکنه و سر میکنه مایده کنی را شما میکنی؟ باید اون کسی دیگه را میگه کفاش نکشه نیورا این همی توبوتی دویمی نکردن ببینه که بدعت خیلی جامعه را فرا گرفته است یا کسی نباشه تعلیم نتا و خدا قسم مردم را میکنه گمراه میشه. حضرت صلی الله علیه و سلم در حدیث گهرباره که حضرت ابودردا از پیامبر روایت کرده است تاکید میکنه من سلک طریقا یطلب فیه علما سلک الله به طریقا من طرق الجنه شخصی که یک راهی را به خاطر تحصیل علم انتخاب میکنه برای هم یک گپی حق شنیدن خداوند میگه برای او بنده راه از راههای جنت آماده میکنه که همون پیرها اخیر میبرش در جنت میرسونش. شخصی به همین مجلس به خاطر آن اومد که یک گپی حق بشنوم یک سوال شرعی را بتونم جواب شو بگیرم با به یقین بدونه که اگر کارش به خاطر خدا باشه ان شاء الله در پیرهای جنت رفته است. این سخن یگان ملا نیست سخن پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم حضرت گفت ان الملائکه تضع اجنحتها رضا لطالب العلم ملائکه هایی که خدای تعالی از نور خلق شو کرده است این ملائکه ها پر دارن هممون میدونید از 2 تا 600 پر دارن ملائکه ها اما پرای نازنینشون که ای نور خداوند خلق کرده است در زیر قدم طالب علم میگم تا پهن میکنن
این قوری بچه ها را بعضا نمیتاری نوپیسندی میکنیم، نوبتشون هم میتیم، حتی بعضا میشوه درشتی میکنیم. از برای خدا ملائکه های الله در زیر قدم یعنی قوری بچه خانتوش تنک میکنه. این قدر منزله داره در پیش خدا و در پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم. الله اکبر. و این العالم لا یستغفر له من فی السماوات والارض والحیطان فی جوف الماء. به شک شبهه گفت عالم حقیقی را، کسی را که مردم از حلال و حرام آگاه میکند، مخلوقات 7 آسمان و 7 زمین، حتی ماهی ها در قعر بحر دایم در حقش دعا میکنند و صلوات میفرستند. سبحان الله. با مسجد در بشد آن عالم راه، ستادن در نماز. با مسجد در بخفت آن عالم راه، ستادن در نماز یک جاهل آنگاه. در یک مسجد یک عالم در آمده است، بعد ادای فریضه خدا در یک گوشه مسجد خوابه، یک جاهل اونجا ایستاده نماز نفل خونده است. کسی ابلیس را دید ایستاده، بدو گفتا چی کار است تو افتاده؟ یک شخص این شیطانی ملعون اومده است در دهن در مسجد ایستاده است. یک کس سوالش کرد که چی در دهن در قیزه کرده؟ یا بدرو یا ببرو. لعین گفتا هم خواهم هم اکنون که جاهل را برم از راه بیرون. او من شیطانم اومدم که نمی آدم که نماز خونده است همین را نماز دور کنم، لیکن زان ندارم طاقت تاب که میترسم از این دانایی در خواب. اما جرأتی در اومدن ندارم برای که از همین عالم خواب میترسم. عالم خواب گر این دانا نبودی پای بستم، چمو میبود این جاهل به دستم. با خدا قسم گفت اگر همین دانا نمیترسیدم این نادان جاهل در دست من رنگ پلاستیلین بود، خیلی در کار بود لیپیتش میکرد. فیروز این صوفی در حیل مانده ولی در حیل خود به عیل مانده. حضرت شیخ عطار که خودش پیری طریقت های، یک صوفی به حق های، یک عارفی هسته که صاحب کرامات های. افسوس و صد افسوس همین صوفی های میگه که از علم دور هستن، حقیقت در نمیورن. چه خس بر روی دریا در توافی، غواسی چه ندانی چند لافی. مثل ایو میگه مثل اونمو کهی را میمونه که در بالای او میگردن و تعریف میکنه که ما بالای او میرم غرق نمیشم. او تو خونابود خلابود زده نتونی چی تعریف بکنی؟ تو آوازی کرده نتونی موج که جای بخواهش بوده است. همه دور گوهر در زیر دریا وقتی تو غوطه زده نتونی او دور مروری در ای قاری دریا نگیری تو چی بویی ما میکنی؟ او دور مروری در داخل قرآن هم. او دور مروری در داخل احادیث پیغمبر های، در آثار صحابه های پیغمبر های. او تو سواد نداری چی بویی ما کردستی که؟ شترمرغی که وقتی کار کردن چه مرغی و چه اشتر وقتی خوردن. حضرت میگه مسئله یا مسئله شترمرغ میمونه، کارش بفرمی میگه سعی کنه که از علم گپ زنه، کوشش کنه که ابو راهی طریقتونه با علم ثابت ساخته باشه. چه علمت هست با علمت عمل کن، پس از علم و عمل اسرار حل کن. حضرت در دوام حدیث گفت و این فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم او کفضل القمر لیلة البدر علی سائر الکواکب. فضیلت عالم نسبت فضیلت عابد مثل فضیلت من است نسبت کمترین شما. حضرت آخی شاه جهان است، حضرت شریفترین مخلوق پروردگار است. ولی من نزد ما احناف الحمدلله پیروای مذهب امام اعظم ابو حنیفه، مقدسترین مکان در روی زمین و در کائنات میدونه که جای اینا کی میگه؟ مقدسترین مکان در کائنات الله کجای؟ روضه شریفه پیامبر صلی الله علیه و سلم. مکان او همون مکان از کعبه بالا است، از عرش و کرسی بالا است. چرا؟ برای که شریفترین آفریده پروردگار محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در اونجا پهلو زده خواه. حضرت میگه که فضیلت عالم نسبت عابد مثل یعنی فضیلت من نسبت کمترین شما. الله اکبر. و این
علما ورثة الانبیا، این عالم و وارثای پیغمبر هستند. و این الانبیا لم یورثوا دینارا ولا درهما ورثوا العلم. عالم اصلا پیغمبر ای خودش دنیا نمیمونه، درهم و دینار نمیمونه. میراث پیغمبر علمای فمن اخذه فقد اخذ بحظ وافر. کسی که گرفت علم پیغمبر، خدای تعالی یک نصیبه بزرگی را از میراث رسول الله صلی الله علیه و سلم براش هدیه کرده است. الحال بابای دوملو سوال کردن اکی ایو میدونم به خاطر اینمی فهموندن همین قوم که همین حکمی در همین جوربک محض کشیدن چیه؟ حکمی در جوربک محض کشیدن چیه؟ بشینی باشو بشینی این اول بچه های پیدا شدگی هم که مردم در گمراهی دخته و میگن در بالای نسکی محض کش خوردن بودیم. ما بعضی بهونه های هستیم، ما در بازار کار میکنیم، هوا سرد خنک هست، فلان و بسمدان هست، پامون اگر بشویم کسل میشیم. خب انشالله در اطرافی اگر در برای علم رفت در اطرافی همین موضوع یا صحبتک میکنیم و قسم دیم حدیث نکنیم. محض کشیدن در بالای جورب تنک در 4 مذهب اهل سنت و جماعت درست نیست باشد. همین در مسئله محض دو قولی اتفاقی هست. یکمش درست بدن محض در بالای جوربی که ای چرم هست، یعنی در بالای محضی. همین 4 مذهب اتفاق دارن که اگر به شرط محضی باشه، همین محضی خودش جورب هست، همون جوربی که میگن اساسا همین محضی هست. از بس که در بالاش محض کشیدن درست هست، اوستا دیگه مردم مسیحی گفتن ما سبکترش کردیم خیره پیش ایسه بگیر محضی. نموشه همین هست. یعنی که اول قول اتفاقی درست بدن محض در بالای محضی. دویم قول اتفاقی درست نبودن محض در بالای جورب تنک. همین هم اتفاقی هست. در مذهب امام مالک و امام شافعی اگر به شرطی که همون جورب مجلد نباشه، ای چرم نباشه، منعل نباشه، پداش و نداشته باشه، در بالای اون محض درست نمیشه. ما و حنبلی ها اندک سبکتر گرفته ایم. میگیم که اگر به شرطی که همون جورب غوص باشه، بگذار ای چرم هم نباشه. اینا مثلا جوربای پشمی که دستباف هستند، مثل اینا جوربای پومیری، او زیلوش زیچای غوصای ببند در ساق میسته، امکانی راه گشتن داره، تیزتر نمیشوه، در بالای همون محض کشیدن درست است. اوخی خونابا در بازار کار کرده میتونی، همین یک جوربه که قلم پومیری افته و پوشیده نمیتونی. جورب پومیری گفته استم برای چی؟ برای که اینای بیلاینو دا نمیشوه. و یا خیل جوربک های رنگ هنوز نکی بیلاین برواردگی هم فابریکوز که او دا نمیشوه، او زیلشتنه که او دا نمیشوه. در بازار کار کرده میتونی، یا محسی خریده و پوشیده نمیتونی. 100 نمود محسی هست. محسی هسته که بخدا قسم اگر توفلی تایر از بیر کلو بگیری پوشیده و گشته میشوه. چرا خودمون فریب میکنی؟ برای چی عالما گفتن که درست نیست هست. ولی غیر مقلدو دعوا میکنن گروه نزاعیه که ما حدیث داریم از مغیره ابن شعبه در جامع سنن ترمذی ان نبی صلی الله علیه و سلم مسح علی جوربیه و نعلیه. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در بالای جوراباش و در بالای توفلیاش محض کشید. بله ترمذی روایتش کرده است، اما 6 حدیثی که هر کدامش به تنهایی از ترمذی خیلی بالاتر هستند حدیث منکر گفتگی هم. این سوشت یکی بدبختان هم میگن. یکی همون شخصایی که میگه این حدیث منکره، استاد امام بخاری علی ابن مدینی هست که او این باشه خوکی پاشه ترمذی بالا باید. ترمذی شاگرد چند. دوم عبدالرحمن ابن مهدی یکی ای مؤسسای علم جرح و تعدیل در مصطلح الحدیث. سوم امام احمد ابن حنبل امام اهل سنت و الجماعه. چهارم امام مسلم. این همین امام مسلمه که صحیحش در برابر صحیح بخاری صحیح ترین کتاب های دنیا حساب میخورن بعد قرآن عظیم الشأن. حضرت امام مسلم حتی گفت که لا نترک ظاهر القرآن بمثل قول فلان و فلان.
ما ظاهر قرآن که شستن پا است با گفته ای دو شخص و دو شخص یکیش عبدالرحمن ابن سروان یکیش حسین ابن شرحبیل با این دو شخص با شرط بخاری هم ضعیفه با شرط مسلم هم ضعیفه برای همون حضرت های میگویند نگریدن ما ظاهر قرآن با قول این دو نفر که نزد ما قوت ندارند ثقه نیستند صدوق نیستند ترک نمیکنیم برای همین میگم که حتی کسایی که همون جوره با قبول کردن برای چی قبول میکنن؟ امام ترمذی تحسینش کرده است میگه حدیث حسن صحیحه نه که همین بیچاره ترمذی با خودش میگه که وقتی حدیث هم میاره قال العلماء جاز المسح على الجوربین اذا كانا ثقیلین ایشون هم میگن اینا در جامع اسنان امام ترمذی در تای حدیث اومده گیره امام ترمذی ابو عیسی میگه که عالمان میگن که محض در بالای جورب فقط در صورت درست میشود که همون جورب غوص باشه سخیم باشه در جورب تنک درست نیست در دوره ترمذی ایتانی تریکاتاژ نسکیو نبوده برای چی بیچاره این گپ گفته است یگان به عقل مبوده در بالای پایتوا محض نکشه گفته پیش پایتوا بده اینجا بودی در نسکی احتیاج به این نسکیو نبود بعد با بعضی بچه‌های ما رو فهم میکنن میگن در جامع اسنان ترمذی اومده است که امام اعظم ابو حنیفه پیش مردنش در بالای نسکیوش محض کشید حقیقتا در بعضی از متن‌های جامع اسنان ترمذی بر روایت از ابو مطیع بلخی ابو مقاتل سمرقندی آورده است که ابو مطیع میگه که این امام اعظم است میگه حضرت یک چند روز پیش مردنش دیدم گفت که امروز من کاری کردم که در حیاتم کردگی نبودم در بالای جوربا محض کشیدم در صورتی که مجلد نبودن منعل نبودن معنی گپی حضرت چیه در ابتدا امام اعظم ابو حنیفه تو همون چند روز پیش مردن شد قولش مثل قول امام مالک امام شافعی بود که فقط در بالای محض درسته در بالای جوربی که ای چرم باشه اما یک چند روز پیش مردنش با قول امامین رجوع کرد با قول شاگرداش امام ابو یوسف امام محمد حتی در شرح اومده است بدرالدین عینی میگه که در پای حضرت امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله جوربای نمدی بودیان جوربی ترکی میگن نمدی ای نمد ایو در بالای همون جوربی نمدی کشیده است مثلا از برای خدا بعدی دانستن همین دلیلو هسته مسلمانه که با بغیرتی کرد در بالای نسکی تنگ محض کشه و این سخن شریعت های برادرای عزیز همین ما 4 مذهب برحق میدونه مذاهب اهل سنت و جماعت را باز تاکید میکنم این فقط قول مذهب ما نیست در 4 مذهب اهل سنت و جماعت محض کشیدن در بالای نسکی درست نیست سبحان الله مسخره بازی را ببینید برای همین اگر یکون عالم دیده یا پی خدا و پیغمبر میگه حواس بخرید اگر یکون خوری را دیده حواس بخرید ای کاش که بچه ها که مرا رامی تشابه ای کاش که خانواده من همین خیلی یک عالم پیدا شده طایفه دیمه که حضرت صلی الله علیه و سلم تاکید کرده است که حواس بخرید و کوشش کنه که با او تقلید کنه رجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء اللیل و آناء النهار مردی که خدای تعالی مالش داده است مال حلال در راه خدا صرفش میکنه این مرد پیش خدا و پیش پیغمبر محبوب است حضرت صلی الله علیه و سلم میگفت السخی قریب من الله قریب من الجنه قریب من الناس بعید من النار آدم سخاوتمند خدا دوست می‌دارد به رحمت خدا نزدیکه به جنت خدا نزدیکه مردم هم دوست می‌دارنش و از آتش جهنم دور است والبخیل بعید من الله بعید من الجنه بعید من الناس قریب من النار در صورتی که شخصی بخیل از رحمت خدا دور است ای جنت خدا دور است مردم هم بخیلش شو می‌بینن هم خشتواری خودش شوش می‌بینن بخیلای هست که هم بچهش میگه خدا تستر بکشش همین مول دادی همین حیف شده و با آتش جهنم نزدیک است و حضرت عجیبی از سخنی گفت میگه والجاهل السخی احب الی الله من عابد بخیل همین جاهل اگر سخاوتمند باشه خداوند همون رو عابد بخیل زیادتر دوست می‌داره
یک دنگلوی شریک داشتیم خدا رحمت مغفرت کرد دنگلو نزگلو میگفتن سال 2006 حج رفتیم و یک روز تعجب قطعی نشان داده سه سه کسا این خانواده را میگه بویای همه گروه همیان روزا گرفتیم در حج در روزی هفتم و هشتم و نهم ذوالحجه با روزی نهم روزی عرفات